خواهم آن ساعت که باشم در مکانی پنجکین، جبهه سایم هر زمان بر آستانی پنجکین. مسکنی صاحب تمدن سین سالش 6000، سفته و آزاده می باشد زبانی پنجکین. عالمی و سیاهی عالم بر میان بسته کمر، بهر تدقیق سرزمین با آستانی پنجکین. رودکی هم در جوانی پیر خویشتن، آب نوشیده است از کوی کلانی پنجکین. شعر ممتاز ز دری گردید مشهور جهان، با قلم لایق شیرین زبانی پنجکین. معدنی طلا، روح و سرمه و سروب و سیماب، جوش داد از کوههای کلان مالیانی پنجکین.